درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با پارت سوم و پایانی از پتو بسیار زیبای طیف رنگ ها یا ترمه هندی. برای شروع رج 35 دوباره با رنگ شماره 11 بافت رو شروع میکنیم. از روی پایه پفی نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه پفی میبافیم. دوستان رج 35 درست مثل رج 34 بافته میشه، فقط رنگ کارمون رو عوض میکنیم. یک پفی، یک زنجیره، روی پایه بلندم یک پایه بلند، دور پایه بلند برجسته به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم و الگو رو تکرار میکنم. دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، دور پایه برجسته یک بلند برجسته از رو، روی پایه یک پایه بلند، یک زنجیره. به پفی که میرسیم یک زنجیره میزنیم قبل و بعد پفی. روی پایه پفی یک پایه پفی دو مرحله یک زنجیره و به همین صورت الگو رو کامل میکنیم. همینطور که گفتم رج 34 و رج 35 درست مثل هم بافته میشه. به این صورت و تکرار کامل میکنیم این رج رو هم. برای شروع رج 36 بافت رو ادامه میدیم با رنگ شماره 10 که برای من توسی هست. بافت رو ادامه میدیم. از فضای زنجیره‌ای قبل از پایه پفی نخمون رو وصلش میکنیم و یک دو سه زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. روی پایه پفی یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند. توی این رج روی همه پایه ها، چه پایه ساده، چه پفی، چه برجسته و یا فضای زنجیره‌ای، روی هر کدوم یک پایه بلند می بافیم و اون رو دور تا دور تکرارش میکنیم. فضای زنجیره‌ای یادمون نره حتما. یک پایه بلند روی پفی، یک پایه بلند در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بلند و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنیم. در نهایت در پایان رج 36 ما باید 432 تا پایه بلند داشته باشیم. به این صورت این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم. برای شروع رج 37 با رنگ شماره 2 کارمون رو ادامه میدیم. میایم روی یکی از پایه ها، فرق نمیکنه، قلابمون رو وارد میکنیم روی لوپ پشتی. این لوپ جلو، لوپ پشتی بافتمون، قلاب رو وارد میکنیم و یک دو سه 4 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. تکرار میکنم روی پایه دوبل. روی پایه بعدی یک پایه دوبل. توی این رج روی همه پایه ها روی لوپ پشتی هر کدوم یک پایه دوبل میبافیم. دقت داشته باشید که روی لوپ پشتی هستیم. به این صورت اون رو ادامه میدیم. تعداد پایه هامون هم که تغییری نمیکنه. خب به این صورت دور تا دور کارمون روی لوپ پشتی همه پایه ها یک پایه دوبل میبافیم. برای شروع رج 38 با رنگ شماره 3 بافتمون رو شروع میکنه. میایم روی پایه یکی از پای دوبل ها. حالا من اونجایی هستم که بست زده بودم. نخم رو میام وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه کوتاه میبافم و تکرار میکنم روی اجازه بدید ببینم روی 4 تا پایه بعد هم یک کوتاه، یعنی باید 5 تا پایه کوتاه اینجا ببافم. یک
2 3 4 و 5. به این صورت من 5 تا پایه کوتاه که اینجا بافتم. حالا میام پایه بلند هایی که توی رج 36 داشتیم، ببینید لوپ جلویش باقی مونده دیگه. این پایه هایی که لوپ جلویش باقی مونده، میام ببینید به این صورت توی این رنج که لوپ جلویش رو بافت نزدیم، ببینید 1 2 3 4 1 ببینید روی این رنج که لوپ جلویی باقی مونده میخوایم بافت بزنیم. 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه که بافتم، پایه بعدیش میشه پایه ششم. اینجا میام لوپ جلویش رو میگیرم با 3 تا پایه بلند نیمه، یک ادغام میبافم، یک خوشه میبافم. 1 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی کردم، یک خوشه بافتم. حالا میام پایه بعدیش، این پایه رها میشه، از پایه بعدی شروع میکنم، 5 تا پایه کوتاه میبافم. اجازه بدید من نخ اضافه رو ببرم پشت بافت. 1 2 3 4 و 5. 4 تا زنجیر، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. پایه بعدیش رو میام با 4 تا پایه دوبل یک ذرتی میبافم. 1 2 3 4 بله با 4 تا بست میزنم درون اولین پایه دوبلم، یک پایه ذرتی به این صورت بافتم. 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره. حالا بافت رو از اول رج تکرار میکنم، یعنی میام روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 و 5. شکل پایه ذرتیمون. خب و تکرارش میکنم و در ادامه بافتم ببینید میام پایه بعدی، ولی میام توی رج قبل لوپ جلویش که رها شده اینجا میگیرم و 3 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 و 3 یک خوشه میبافم. پایه پشتش رها میشه، از پایه بعد شروع میکنم 5 تا کوتاه. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. پایه بعدی با 4 تا پایه دوبل یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 و 4 بست میزنیم روی اولین پایه دوبلمون و تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 زنجیره میزنم و تکرار میکنم 5 تا پایه کوتاه رو. 1 2 3 4 و 5. میشه الگوی بافتمون که اون رو باید تکرار کنیم. الان میام روی پایه بعدی لوپ جلویش رو میگیرم و یک خوشه میبافم با 3 تا پایه بلند نیمه و به همین صورت الگوم رو تکرار میکنم. برای شروع رج 39 با رنگ شماره 5 که برای بنفش هست کارمون رو شروع میکنیم. من مقدارش رو بافتم، آموزشش رو براتون میذارم اینجا. به این صورت که بافتمون رو از روی پایه ذرتی باید شروع کنیم. میایم روی پایه ذرتی. حالا چون من نخم اینجا وصله، شما میاید روی خود پایه ذرتی
یک زنجیره میزنید، ابتدا نخ رو وصل میکنید و همینجا 4 تا پایه کوتاه میبافید توی خود ذرتی. 1 2 3 و 4. حالا اون رو تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی دیگه، یعنی یه ذرتی میبافیم با 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 بست میزنیم روی کوتاه اول و به این شکل یک ذرتی میبافیم. یک زنجیره میزنیم، میایم درون فضای زنجیره‌ای یک پایه بست و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. 1 2 3. ادامه میدم. این 2 تا پایه رها میشه، میام روی خوشه 5 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. 2 تا پایه اول رها میشه، 1 2 رها، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بست، یک زنجیره و از این به بعد بافت تکرار میشه. میام درون خود پایه ذرتی 4 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 بست میزنم روی کوتاه اول و تبدیلش میکنم به یک ذرتی. یک زنجیره، در فضای زنجیره یک پایه بست، روی 3 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3. 2 تا پایه بعد رها میشه، روی خوشه 5 تا پایه بلند تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5. 2 تا پایه رها میشه، از روی پایه سوم 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. در فضای زنجیره یک پایه بست، یک زنجیره درون ذرتی با 4 تا پایه کوتاه یک ذرتی دیگه میبافم و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. خب در آخر رجمون زنجیره آخر رو زدیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی. بعد شروع رج 40 با همین رنگ ادامه میدیم که رنگ شماره 5 بود. یک زنجیره میزنیم توی این فضای زنجیره قبل از ذرتی، یک کوتاه نیمه، تو فضای زنجیره بعد از ذرتی یک کوتاه نیمه و یک خوشه میبافم. در واقع یک خوشه بافتیم با 2 تا پای کوتاه نیمه و به این کوتاه خوشه در واقع یه مارکر میدیم تا ابتدای رجمون گم نشه. خب بافت رو ادامه میدیم. میام دور 11 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. در واقع 11 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 5 6 7 میخوام 8 9 و 10 و 11 به این صورت و تکرارش میکنم. توی فضای این پایه ها و اینا رها میشه. تو فضای تک زنجیره قبل از ذرتی یک کوتاه نیمه،
تو فضای زنجیره بعد از ذرتی یک کوتاه نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم و از روی اولین پایه بلند بافت رو ادامه میدم روی 11 تا پایه، هر کدوم یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. به این صورت 11 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتیم، در نهایت در فضای زنجیره قبل ذرتی یک کوتاه نیمه، در فضای زنجیره بعد ذرتی یک کوتاه نیمه، یک خوشه و به همین صورت دور تا دور بافتمون رو تکرار میکنیم. برای شروع رج 41 کارمون رو با رنگ شماره 1 ادامه میدیم. میایم روی خوشه‌ای که روی پایه ذرتیمون بافتیم با 2 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر دور این خوشه رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه به صورت برجسته از زیر، 1 2 3 4 و 5. حالا 19 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 تا زنجیره میزنم و در ادامه بافتم از بالا سمت قلابم میشمارم 1 2 3 4 5 6 7. روی زنجیره هفتم میام با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 1 2 و 3. همه رو به این صورت یکی میکنم و 1 2 3 زنجیره و 3 بار دیگه تکرارش میکنم به این صورت که 1 2 3 پایه رها، پایه بعد 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 و 3. همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم، 1 2 3 پایه رها، پایه بعد با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه، 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم، 1 2 3. ببینید میفته روی اولین زنجیره 3 تا پایه بلند نیمه میبافم، 1 2 3. همه رو با هم یکی میکنم. یه حالت نردبون شکل بهمون داده. ببینید اینجا ابتدای نشونتون بدم، ابتدای بافت هم اینجا ما اون رو داشتیم، منتها 3 ردیف داشتیم اون رو، حالا اینجا تبدیلش کردیم به 4 ردیف. خب بعد از اینکه این قسمت رو به اتمام رسوندم، پایه بعدیش رو رها میکنم، از روی پایه بعد 5 تا کوتاه برجسته از زیر میبافم، 1 2 3 4 و 5. دور خوشم هم به همون صورت یک کوتاه برجسته از زیر شد 6. تکرارش میکنم 5 تا کوتاه برجسته از زیر، 1 2 3 4 و 5. یعنی ما اینجا کلا 11 تا کوتاه برجسته از زیر میبافیم از این ابتدای اینجا و تا اینجا. خب و به این قسمت که رسیدیم دوباره بافت رو باید تکرار کنیم، یعنی 19 تا زنجیره اینجا میبافیم
خب 19 تا زنجیره که زدیم، درست بافتی رو که اینجا رفتیم باید تکرار کنیم، یعنی میایم روی زنجیره هفتم یک خوشه و به همین روش عین این بافت نردبونی شکلمون رو یک بار دیگه باید تکرارش کنیم. به این صورت اون رو کامل کردم و در ادامه بدون اینکه زنجیره بزنم پایه بعدی رها میشه. از روی پایه بلند بعد به صورت برجسته از زیر 5 تا کوتاه میبافیم، یک، و الگو رو دیگه تکرار میکنیم. در واقع روی هم رفته ما باید 11 تا پایه کوتاه بافته باشیم به صورت برجسته از زیر. خب دیگه تکرار هست. ادامه میدیم بافت رو. 5 تا کوتاه برجسته از زیر، یک کوتاه برجسته از زیر، 5 تا کوتاه برجسته از زیر، 19 تا زنجیره و الگوی بافتمون رو به این صورت کامل میکنیم. در پایان رج 41 ما باید 36 تا از این بافتای نردبانی شکل داشته باشیم. حالا برای شروع رج 42 با رنگ شماره 7 که برای من قرمز رنگ است بافتمون رو شروع میکنیم. ببینید این زنجیره هایی رو که اینجا داشتیم روی زنجیر پای کوتاه های که اینجا داشتیم روی کوتاه ششم، یک، ببین از اولیش که بخوام شروع کنم، 1 2 3 4 5 6 که میفته روی کوتاهی بود که روی ذرتی بافته بودیم. قلابمون رو وارد میکنیم و یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره. در ادامه 5 تا پایه رها میشه، یعنی کوتاه های بعدی رها، 1 2 3 4 5 پایه کوتاه رها میشه و میام دور خوشه اولم یک پایه دوبل میبافم به این صورت. دوبل برجسته از رو شد. در فضای 3 زنجیره‌ای با دو تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم، 1 و 2، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافتم. حالا همینجا یک پایه دوبل دیگه میبافم توی همون فضا. در ادامه 2 بار نخ سر قلاب، دور خوشه بعدی یک پایه دوبل برجسته از رو. این الگو رو باید تکرارش کنیم. در فضای زنجیره‌ای ابتدا با 2 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم، یکی میکنم و همونجا یک دوبل دیگه. ادامه میدم دور خوشه یک دوبل برجسته از رو. در فضای زنجیره‌ای ابتدا 2 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه و در ادامه همونجا یک دوبل دیگه میبافم، یک دوبل کامل. خب 3 بار این الگو تکرار شد. دور پایه برجسته یک دوبل برجسته از رو و میام در فضای 7 زنجیره‌ایم، در فضای 6 زنجیره‌ایم 12 تا پایه دوبل میبافم، 1 2 به این صورت 12 تا دوبل رو کامل میکنم. خب ببینید به این صورت من 12 تا پایه دوبل توی فضای 7 زنجیره‌ای بالای کارم که بافتم، دوباره دور خوشه یک دوبل برجسته از رو ابتدا می بافم. حالا به قرینه بافت این قسمت درست مثل چیزی که بافتیم تکرار میشه به این صورت که ابتدا حالا در فضای زنجیره‌ایم یک پایه دوبل می بافم، 2 تا دوبل نیمه همونجا و ادغامش میکنم، یک خوشه بافتم. در واقع تکرار میکنم دور خوشه بعدی میخوام یک دوبل برجسته از رو میبافم و در فضای زنجیره‌ای ابتدا یک پایه دوبل
و 2 تا دوبل نیمه هم میبافم و یک خوشه دیگه کامل میکنم. به این صورت دور خوشه بعدی یک دوبل برجسته از رو در فضای زنجیره ابتدا یک پایه دوبل و همونجا با 2 تا دوبل نیمه یک خوشه میبافم و یکی میکنم. در ادامه دور دوبل دور خوشه آخر یک دوبل برجسته از رو میبافم. این الگو روی همه اون قسمت هامون پایه های نردبانی شکلمون باید تکرار بشه. خب در ادامه بافتم یک زنجیره حالا میزنم و 5 تا پایه کوتاه اینجا رها میشه. 1 2 3 4 5 پایه کوتاه رها. روی کوتاه بعدی که درست روی ذرتی میفته یک پایه کوتاه میبافم. یک زنجیره میزنم. 5 تا پایه رها میشه و بافت رو تکرار میکنم. دور خوشه اولم یک دوبل برجسته از رو و به همین صورت در فضای زنجیره بافتی رو که درست اینجا داشتیم به این صورت میایم روی همه این پایه هامون تکرار میکنیم. به همین ترتیب 36 تا از این قسمت پایه ها داشتیم، پایه نردبانی شکل، پس 36 بار باید به این صورت کارمون کامل بشه. تکرار کنیم. برای شروع رج 43 با رنگ شماره 9 بافتم رو انجام میدم. دوستان اگه بخواید میتونید از رنگ شماره 8 که کرم هم بود میتونید استفاده کنید. من الان از لیمویی رنگ شماره 9 دارم استفاده میکنم. خب بافت رو از کجا شروع کنیم؟ ببینید اینجا که یه خوشه بافتیم با 2 تا پایه کوتاه، این پایه رو میگیریم و میایم نخمون رو بهش وصلش میکنیم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه دوبل و همونجا 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم. 1 و 2 شد 3 تا پایه دوبل. در ادامه میام روی خود این پایمون، حالا روی این قسمت میخوایم بافت انجام بدیم. میایم این قسمت لوپ پشتی هستش که بافت میزنیم. به این صورت که اولین پایه دوبل رو رها میکنم، دوبل اول رها میشه، از دوبل بعدی لوپ پشتی 13 تا کوتاه میشمارم میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 تا پایه کوتاه لوپ پشتی بافتم و در ادامه پایه بعدی حالا 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم، همچنان لوپ پشتی 1 و 2. حالا 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2. پایه بعد 2 تا کوتاه یک جا می بافم، 1 و 2 و تکرار می کنم از پایه بعد لوپ پشتی روی 13 تا پایه 1 2 پایه کوتاه می بافم. 3 4 5 6 12 و 13. ببینید 13 رو که بافتید دوبل آخر باقی میمونه. اول و آخر بافتمون یک دوبل اینجا رها کردیم، یک دوبل هم این آخر بافتمون رها شده. دقت داشته باشیم. و در ادامه بافت میام روی همون خوشه‌ای که توی رج 40 بافتیم، رنگ من رنگش بنفش بوده، میام 3 تا پایه دوبل اینجا میبافم، 1 2 و 3 به این صورت.
و بافت رو ادامه میدم. میام روی این قسمت بافت قرمز رنگم پایه اول رو رها میکنم، از روی پایه بعد شروع میکنم 13 تا پایه کوتاه میبافم روی لوپ پشتی بافتم. 13 تا کوتاه رو که بافتم، پایه بعد 2 تا کوتاه بافته میشه یک جا، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، پایه بعد 2 تا کوتاه یک جا و از پایه بعدی لوپ پشتیش رو میگیریم و شروع میکنیم 13 تا پایه هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 13می رو که بافتیم پایه آخر رها، این پایه آخر رها میشه. میام روی خوشه‌ای که بافتم توی رج 40 میگیرم اون رو و 3 تا پایه دوبل اینجا میبافم و این الگو رو دیگه باید تکرار کنم. روش تکرارش میکنم. چه شکل بافتمون به همین صورت کامل کنیم. برای شروع رج 44 با رنگ شماره 5 بافتمون رو شروع میکنیم. از روی یکی از این 3 تا پای بلند و یکی از این دسته ها، پای دوبل ها روی دوبل اول میام نخم رو وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم و اون رو فیکس میکنم و میام دور این 3 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک دوبل میبافم به صورت برجسته از رو. 1 2 و 3 تا دوبل برجسته از رو روی دوبل های رج قبل بافتم به این صورت و در ادامه روی این پایه ها 2 تا پایه اول رها میشه، 1 2 رها، پایه بعدی 1 2 رها، پایه بعد یک پایه بست میزنم و 2 تا زنجیره. این الگویی رو که از اینجا میگم دوستان 8 بار باید تکرارش کنیم. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها، 1 2 رها، پایه بعدی لوپ پشتی 2 تا کوتاه، 1 و 2 2 تا زنجیره، یعنی یک بار بافتم، 2 پایه رها، پایه بعد لوپ پشتی 2 تا پایه کوتاه یک جا، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعدی لوپ پشتی 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2 رها، پایه بعد لوپ پشتی 2 تا کوتاه، 1 2 زنجیره. 8 بار همونطور که گفتم تکرار میکنم. 2 تا پایه رها، بعدی 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2 رها، بعدی 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 2 کوتاه، 2 زنجیره. چند بار بافتیم؟ 1 2 3 4 5 6 7 و 2 پایه رها، بعدی لوپ پشتی 2 پایه کوتاه به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7 8. بله، 8می رو که بافتم دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها میشه، پایه بعد میام یک بست میزنم، میمونه این 2 تا پایه رها میشه. میام روی 3 تا پایه دوبل هایی که دارم هر کدوم به صورت برجسته از روی یک پایه دوبل میبافم، 1 2 و 3 به این صورت. و درست الگویی رو که اینجا بافتم حالا باید دوباره تکرارش کنم. این پتوه بزرگ شده تو دست و پای منه، عذرخواهی میکنم. و میام روی قسمت بعدی 2 تا پایه رها، پایه بعدی یک پایه بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم. این الگویی رو که میگم 8 بار تکرار. 1 2 پایه رها، پایه بعد لوپ پشتی 2 تا پایه کوتاه یک جا میبافم، 1 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعد
پایه بعد 2 تا کوتاه، 2 زنجیره، 1 2 رها، پایه بعد 2 کوتاه، اشتباه میکنم، 2 زنجیره، 2 تا رها، پایه بعد 2 کوتاه، 2 زنجیره و الگو تکرار هست. 2 پایه رها، 2 کوتاه، 2 زنجیره. دوستان ممنون میشم که ویدیو رو هم لایک داشته باشید. مرسی از همتون. 1 2 پایه رها، بعدی 2 تا کوتاه، 2 زنجیره. 1 2 پایه رها، بعدی 2 تا کوتاه، 2 زنجیره. باید 8 بار شده باشه. این که بسته چی؟ 1 2 3 4 5 6 7 بله و 8. 2 تا زنجیره زدم، 2 تا پایه رها کردم، پایه بعدی 1 پایه بست میزنم، 2 تا پایه رها میشه، دور 3 تا پایه بعد تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافیم و به همین روش الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم به این صورت. خب فکر کنم جا افتاده باشه. میشه شکل بافت. به همین ترتیب روی همه این قسمت های بافتمون اون الگو رو تکرار میکنیم. دوستان من رج قبل رو یعنی رج 44 رو اومدم شکافتم با رنگ یاسی بافتم، رنگ شماره 4. حالا الان برای شروع رج 45 با رنگ شماره 5 ادامه میدم که بنفش هستش. خب و میام توی فضای 2 زنجیره‌ای دوم نخم رو اینجا وصلش میکنم و 1 زنجیره میزنم و همینجا یک پفی 3 مرحله‌ای میبافم، یعنی با 3 بار نخ گرفتن. 1 2 و 3. توی 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. در فضای 2 زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. 2 زنجیره، فضای 2 زنجیره بعدی 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. 1 2 زنجیره، در فضای بعدی 3 تا کوتاه میبافم، 1 2 3. 2 زنجیره میزنم. حالا به قرینه تکرار میکنم. فضای 2 زنجیره بعد 3 تا متوسط، 1 2 و 3. 2 زنجیره، فضای زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 3. 2 زنجیره و میام توی فضای بعدی یک پفی میبافم با 3 بار نخ گرفتن. تو 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. حالا 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای بعدی میام یک پایه بلند نیمه، روی دوبل ها هر کدوم یک پایه بلند نیمه به این صورت و در ادامه در فضای اولین فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بلند نیمه. من الان اینجا 5 تا پایه بلند نیمه بافتم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. یک خوشه، 1 2 3 زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. در فضای بعدی با 3 بار نخ گرفتن یک پفی 2 مرحله‌ای میبافم، یعنی تو 2 مرحله 2 تا یکی کردم. 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 3. 2 تا زنجیره، فضای بعدی 3 متوسط، 1 2 3. 1 2 زنجیره، تو فضای بعدی 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3. 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی 3 متوسط،
1 2 3 2 زنجیره، فضای بعدی 3 پایه بلند. 1 الگو تکرار هست دوستان، 2 و 3. 1 2 زنجیره میزنم و در فضای بعدی یک پایه پفی میبافم. 1 2 3 تو 2 مرحله 2 تا یکی. حالا 1 2 3 زنجیره، بعد از پفی 3 زنجیره. در فضای بعدی یک پایه بلند نیمه، 1 روی دوبل ها هر کدوم 1 2 3 4. در فضای اولین فضا هم یک پایه بلند نیمه. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم و بافت رو تکرار میکنم. در فضای بعدی یک پفی میبافم و به همین صورتی که بافته شد الگومون رو تکرارش میکنیم. به این شکل بافت رو کامل کنیم. برای شروع رج 46 بافتمون رو شروع میکنیم با رنگ شماره 1 که برای من سبز هستش. بافتمون رو ببینید این 3 تا پای کوتاهی که این بالا داریم توی فضای زنجیره قبلش میایم نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه بلند میتونید با 3 تا زنجیره هم بیایید. یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. در ادامه به این پایه کوتاه ها که رسیدیم، پایه کوتاه اول رو رها میکنیم. پایه کوتاه اول رها میشه، روی پایه کوتاه دوم یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. پایه کوتاه بعدی رها میشه، در فضای زنجیره بعد یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافیم. این الگو رو بالای همه این پایه ها بافتامون باید تکرارش کنیم و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره، در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 2 3 4 زنجیره، در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، پایه پفی رها میشه، در فضای 3 زنجیره‌ای میام یک پایه دوبل نیمه میبافم، 2 بار نخ سر قلاب، خوشمون رها میشه، در فضای بعدی یک دوبل نیمه دیگه، 3 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم و 2 تا زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره و تکرار از اول رج. به این صورت که در فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. پایه کوتاه اول رها میشه، روی پایه کوتاه دوم یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه. پایه کوتاه بعدی رها میشه، در فضای زنجیره بعد یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و پایه پفی رو رها میکنم. در فضای بعدی فضای 3 زنجیره‌ای هستیم، یک دوبل نیمه، فضای 3 زنجیره‌ای بعدی یک دوبل نیمه دیگه، همه رو با هم به این صورت یکی کردم و 2 زنجیره. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه،
در فضای بعدی یک پای کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره و بافت از ابتدای رنج رو شروع میکنیم. توی فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند. به همین صورت کوتاه بعد رها میشه، روی کوتاه دوم یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 زنجیره، یک پایه بلند. به این صورت این الان الگوی بافتمون هست که باید دور تا دور اون رو کامل کنیم. برای شروع بافت رنج 47 با رنگ نارنجی میام ادامه میدم. رنگ شماره 3 من هستش. بافت رو ببینید این پایه هایی که پای بلند هایی که این قسمت بالا بافتیم توی فضای اولش، تو اولین فضای 3 زنجیره‌ای میایم نخمون رو وصلش میکنیم و بافت رو شروع میکنیم. یک زنجیره میزنیم، کار رو فیکس میکنیم و همینجا 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. 3 زنجیره میزنم. 1 2 3. در فضای 3 زنجیره‌ای بعدی 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. 3 زنجیره، 1 2 3. در فضای 3 زنجیره‌ای بعدی که بین پایه بلندام هست 3 تا پایه کوتاه دیگه میبافم که این قسمت رو باید یادمون باشه تکرارش کنیم. خب به این صورت 3 کوتاه رو که بافتم، حالا 1 2 3 زنجیره در فضای 4 زنجیره، یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای 2 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره. تو فضای 2 زنجیره بعد از این خوشه یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره و یک زنجیره که زدم. فضای بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه، حالا 1 2 3 زنجیره و تکرار میکنم بافت رو از اول رنج که شروع به بافت کردیم. تو فضای 3 زنجیره‌ای بین پایه بلندها 1 2 3 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره. فضای بعد 3 پایه کوتاه، 3 زنجیره. فضای 3 زنجیره بعدی 3 پایه کوتاه، 3 زنجیره و همونطور که گفتم دیگه بافتمون تکرار هست. فضای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره و الگو تکرار میشه. یک زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه، 1 2. حالا 3 زنجیره و میام درون پای بلندها بافت پای کوتاه رو تکرار میکنم. تو هر فضاش 3 تا پای کوتاه میبافیم که 3 تا زنجیره فاصله داره. خب به این صورت بیارم جلوتر میشه الگوی بافتمون که به این شکل اون رو تکرارش میکنیم. خب برای شروع رج 48 و رج پایانی بافتمون با رنگ شماره 5 بافت رو به اتمام میرسونیم. به این صورت که میایم این قسمت پای کوتاه هایی که بافته بودیم، اولین دسته‌ای که پای کوتاه بافتیم، خب روی اولین پایه کوتاهمون نخمون رو میایم وصلش میکنیم. بله روی اولین پایه کوتاه و همونجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند. روی پایه کوتاه دوم میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی پایه کوتاه سوم یک پایه بلند و در فضای زنجیره‌ای میام یک پایه بست میزنم. روی دسته ستایی بعدی تکرار میکنم. پایه کوتاه اول یک پایه بلند، پایه کوتاه دوم 3 پایه بلند یک جا، 1 2 و 3. پایه آخر هم یک پایه بلند. در فضای زنجیره‌ای یک بست. یک بار دیگه روی دسته ستایی بعدی الگو تکرار میشه.
پایه اول یک پایه بلند، پایه دوم 3 پایه بلند یک جا، 1 2 و 3. پایه آخر از این دسته یک پایه بلند. ببینید این 3 تا دسته به این صورت بافتیم که باید هر دفعه این رو تکرار کنیم توی این قسمت. خب در فضای بعدی یک پایه بست میزنم. حالا میام 3 تا پایه کوتاه رو رها میکنم. 1 2 3 پایه کوتاه رها در فضای زنجیره‌ای که درست روی این خوشمون میفته. میام ببینید 1 2 3 رها شد در فضای تک زنجیره‌ای که درست روی خوشه میفته. 4 تا پایه دوبل میبافم. 1 2 3 و 4. به این صورت 4 تا دوبل که بافتم. حالا 4 تا زنجیره 1 2 3 4. 2 تا نخ پایینش رو میگیرم تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت و همونجا تو فضای تک زنجیره‌ای 3 تا پایه دوبل دیگه میبافم. 1 2 و 3. به این صورت 3 تا پایه کوتاه بعدی رو دوباره باید رها کنم. 1 2 3 پایه کوتاه رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بعدیش یک پایه بست میزنم و از اول رج دوباره به همین صورت که بافتیم الگوم رو تکرار میکنم. روی اولین پایه بلند پایه بعدی 3 تا پایه بلند یک جا، 1 2 و 3. پایه بعد یک پایه بلند و در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بست و الگوم رو تکرار میکنم. روی اولین پایه یک پایه بلند، بعدی 3 تا پایه بلند 1 2 و 3. پایه بعد از این دسته یک پایه بلند، یک بست در فضا. روی 3 تا پایه کوتاه بعدی الگو تکرار میشه با روی اولین پایه یک پایه بلند، بعدی 3 پایه بلند 1 2 و 3. پایه بعد یک پایه بلند، یک بست در فضای بعدی میزنم. 3 تا پایه کوتاه رو 1 2 3 رها میشه در فضای تک زنجیره‌ای که روی این خوشمون هست. بافت پایه دوبل ها رو تکرار میکنم با 4 تا پایه دوبل. 1 2 3 و 4. 1 2 3 4 زنجیره. 2 تا نخ این پایین رو میگیرم و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت و همونجا 3 تا پایه دوبل دیگه میبافم. 1 2 و 3 و به این صورت 3 تا پایه دوبل دیگه هم اینجا بافتم و الگو رو از اول رج به همین شکل اتمام میرسونم. میشه پایان پتو بسیار زیبای ترمه هندی ما. یک کار فوق العاده جذاب و زیبا هست. امیدوارم که از بافت و آموزش این کار زیبا هم لذت برده باشید. مرسی که تا پایان ویدیو همراه من بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی ببینم. تا یه روز دیگه، یه آموزش دیگه. خدا نگهدار همگیتون.